خالق نظر به شعار اگرو اینوست بانک، بانکی مسئولیت شناس است، باور کرده با درخواست و باوری نامه دوستانی مهاجرش که آرزوی خانه خریدن داشتند، در این بانک پول آنها را پسنداز کرد. امروز بر باوری خود حیران است. انیقترش همین که وعده هم نمیتیان. وقتی میگویم که پول میشود یا نمیگویم نمیدونیم. شاید شود. این بدبختی کلان است که کارمندان خودی بانک هم باور ندارن به این چیز. حالا دیگر مردم به هر شعاره ترغیباتی بانک ها با شبهه می نگرند. بحران امسال موی را از خمیر به قبل جدا کرد. دیگه میویم نیستن. فقط یه ساعت 8 سحر خالی می شود که 8 نو سوم پر میکنه نمیتونیم گرفته. یا کار میره یا سوم میگیری. نوبت پایی مشتریان زیاد در نزد خزینه بینای مرکزی اگرو اینوست بانک و تاجیک صادرات بانک برای گرفتن معاش و یا پسنداز خود به یک منظره معمولی تبدیل یافت. من دو ماه بازه هر هفته میرم، هر دو سه روز میرم، همون پول اتیتون زالوگ پولی من نسوزد. من زمینی پیش خونه میفروختم، من همون گیرم. من اناکون با دو ماه دوام دستود است، پول نیستک. دولتی تاجیکستان در آغاز سال روان با نشر وکسل ها و اختصاصی 2,250,000,000 سومانی به تاجیک صادرات بانک و 1,070,000,000 سومانی به اگرو اینوست بانک تلاش کرد این دو بانک را از ورطه کسادشوی نجات دهد. سال 2016 سرمایه‌گذاری کم شد در بانک. سببش برای چی؟ سببش که آن بانک هایی که با مشکلات دچار گردیدن، آن بانک ها کمکی دولت مشکلی تاجیک صادرات بانک و اگرو اینوست بانک را حل نکرد و این مایه بحثی تندی وکیلان با جمشید نور محمدزاده رئیس بانکی ملی شد. تمام فلوسوی همه بانک هونیز از طرف بانک ملی باید پیشکی باید ساختارهای تحلیلی و پیشگویی کننده او اینا میدیدند. معلوم شد از 3 میلیارد سومانی قرض دولت به بانک ها تنها 4.1 آن 800 میلیون سومانی برای پرداخت پسندازهای مردم مصرف شده است. برای حل نشدن بحران بانکی وکیلان استعفای نور محمدزاده را طلب کردند، اما او گفت این مبلغ برای پور بیرون کشیدن بانک ها کفایه نبود و برای این باز 2 میلیارد و 100 میلیون سومانی دیگر ضرور است. اما سازمان های بین المللی مالی میگویند سرمایه گذاری دولت به بانک ها باید تنها در حالت های استثنایی صورت بگیرد. در حالت سرزدن بحران سیستموی اندیشیدن چاره های اضافی ضرور است. از جمله کمک تعجیلی برای نگاه داشتن پرداخت پذیری بانک ها و کفالت بازگردان تمام امانت های مشتریان. محققان امور مالیه و بانکداری میگویند بحران در بانک های تاجیکستان سبب های اصولی دارد که سالها باز حل نشده باقی مانده بود و با کم شدن انتقال پول مهاجران در سال 2016-2017 یک بار اوج گرفت. عالم جان بابایف وکیل مجلس نمایندگان و رهبری حزب اصلاحات اقتصادی سبب های سر زدن بحران در بانک های تاجیکستان را تحقیق کرده است، میگوید با آن فائزهایی که بانک های کشور به مشتریان قرض می دهند از قبل معلوم است که آن قرضها بر نمی گردند. اینجا یک سیستم اداره خوف‌هایی همین گونه قرضهایی که مشکل‌ساز می شوند باید براه نانده می شود. این وکیل تاجیک می گوید یک مشکل دیگر که باعث بحران شد انتخاب نادرست کادرها و غلطها در اداره کارپوراتیوی بانک ها است. زیاده از دو مرتبه حالت هایی که از طرفی بیوسته راهبرای اداره کننده فیلیال همو به خف های اپلاتسانی دوچار گشتیم، از این اقدر خلاصه ها برای حد استودایم کوشش کرده استودایم که نسبتی جا با جا گذاری و معاین نمودن کادر ها دقتی مخصوص و تحلیل های حاضر زمان استفاده برده جا با جا گذاریم. این زمان در تاجیکستان 15 بانک تجارتی خصوصی و یک بانک دولتی امانت بانک عمل میکنند. دو بانک اساسی تاجیکستان، تاجیک صادرات بانک و اگرو اینوست بانک که سازمان های مالی خصوصی بودند، بعدی گرفتن میلیارد ها کمک از دولت میتوان گفت مالی دولت شدند. دو بانک دیگر، تاج پرام بانک و فانون بانک که از کمک دولت محروم ماندند مفلس اعلان شدند و این زمان ترکه اموال این بانک ها ادامه دارد.